سلام. امشب میخوایم راجع به سریال سایلنت که به عنوان اسپین آف سریال پیچی بلایندرز معرفی شده صحبت کنیم. اول از همه که این سریال ساخته طه جمشیدی، یک کارگردان جوان ایرانیه. نقطه عطف قضیه اینجاست که بیش از 90% کار خودش پیش برده. حالا که نامزد گلدن گروپ هم شده، برام نمود پیدا کرد که بیام و نقلش کنم. از اول تو سریال خود طه جمشیدیه، یعنی همین کارگردان و نویسنده فیلم، و وجود بازیگرانی هم جو کیلیان مورفی، جالین دپ، کیانو ریوز و کریستیان بیل و همینطور رابرت دونی جونیور. بیننده را میرا ترجمه میکنه به دیدن سریال. یه نکته تو روند سریال به چشم میاد که به نظر فاجعه است، ولی در واقع یه شاهکار جمعچیه. سریال چند قسمت ابتداییش انگار با دوربین گوشی گرفته شده و تدوین‌های ضعیف و غیر گفتی داره. ولی قسمت به قسمت که جلو میره، دوربین با کیفیت‌تر، تدوین‌ها فوق حرفه‌ای با جلوه‌های ویژه نمایان میشه. خب این خودش یه شاهکار در صنعت سینماست. اما ضعف ایده‌ش اینه که اصلا برای کارگردان انگار مهم نیست چه افرادی فیلم میبینن. باش، اگه نگاه فلسفی و هنری باشه، این یه شاهکار بی‌رویه. چون با حرفه‌ای‌تر شدن داستان به اتفاقهای نفسگیر همونطور دوربین و تدوین حرفه‌ای‌تر و نزدیک‌تر میشه و این یه نقطه حسابی به وجود میاره. در واقع هدف فهموندن این بوده که این قراره یه چی تو فیلم بسازه، بذار همه شماش بسازه. و حتی انقدر به این ایده پای بنده که توی داستان فیلم ما میبینیم وقتی دنیس یه اتفاقی براش میفته، تمام افراد گروه جوش متشنج میشه و خواهی هم میسوزن. ولی خب اگه بیننده‌ای که فیلم میبینه صرفا هدف سرگرمی باشه و به دنبال پیکی بلایندرز ببینه، چی اون موقع است که این فیلم کثافت و کثافت جاش کجاست؟ سوش خاندونی نجشواری گلدن گلوب. فیلم رسل کننده شروع میشه و کل فصل اول رو معرفی کاراکتر میگذره. در واقع باید بگم شروع واقعی سریال از قصد دومونه، توی که تازه گره‌ها باز میشن و دلیل اسم اول قسمت که شروع بازی مشخص میشه. مشکل اینجاست که خیلی از بیننده‌ها احتمالاً از یک مکند قسمت اول عبور نمی‌کنن. ساکت یا همین سایلنت از نگاه سینمایی اثر جاه طلب پر از لایه‌های روانشناختیه، اما در این مخاطب عام میتونه بیش از حد کند و خسته کننده باشه. داستان سوز و دگرگونی دلسیکاردو رو دنبال بکنه. شخصیت گردی جوان سرکش به انسان چند وجهی و بیرام شده تبدیل میشه و نماد خطی روی ابروش که گاهی هست و گاهی نیست، شکست تدریجی شخصیتش رو روایت میکنه. تقابل اون با برادر ناتنیش هانتر و مرگ مادرش رو به تماس جنون میکشونه و پایان تلخ و خاموشش مفهوم نام سریال رو کامل میکنه. چند انتخاب عجیب تو بازیگرای مهمان وجود داره که من اصلا درکشون نکردم. مثلا رابرت دنیرو، جورج کلونی یا خواننده چون شادمهر عقیلی. اصلا هر چه خواستم از هر خوابی بهش نگاه کنم چیز درک کننده ای نبود، نتونستم درکش کنم و اصلا نفهمیدم چه دیگه کارگردان بهش نگاه کرده. ولی خب نقطه قوت اصلی سریال شخصیت طرز این نماد پردازی و کارآمدی تاثیرگذارشه. سری که احتمالاً بیشتر از اینکه برای سرگرمی ساخته شده باشه، برای تحلیل و تفسیر ساخته شده.